درود فراوان خدمت دوستان. امیدوارم که تا به اینجای کار از ویدیوهای قبلی لذت برده باشید و تو جلسه نهم همراه ما باشید تا در مورد یکی از مهمترین رکنهای بازارهای مالی با هم می‌خوایم صحبت کنیم، یعنی مدیریت سرمایه. موضوع مدیریت سرمایه خیلی مهمه و هر تریدری که این در واقع قوانین و اصولی که توش وجود داره رو رعایت نکنه، موفق نشدنش قطعیه. یعنی یک نبایدها و بایدهایی ما تو بازار داریم که خیلی باید تریدرها بهش در واقع اعتقاد داشته باشن و اعمالش بکنن اون قوانین رو، که حالا خدای نکرده ضررهای خیلی بزرگ رو تجربه نکنن. حالا بخش‌های مختلف داره مدیریت سرمایه. اولین نبایدی که تو بازار هستش این که از اونجایی که ریسک بازارهای مالی خیلی بالا هستش، به هیچ وجه ما نباید با سرمایه دیگران یا سرمایه‌ای که به ما تعلق نداره فعالیتی رو توی بازارهای مالی داشته باشیم. البته این موضوع در مورد حالا شرکت‌های پراپ فرق میکنه و حالا شرکت‌های پراپ هم یه سری اصولی دارن که تو ویدیوهای بعدی می‌خوایم در موردش صحبت بکنیم. منظور من اشخاصی هستش که حالا شاید پیشنهاداتی به شما بدن یا حالا شما یه پیشنهاداتی داده باشین بهشون که حالا برام به تجربه‌ای که تو بازار دارین این تجربه رو داشته باشین که خب خیلی استرس کاذب براتون وارد میکنه. پس توصیه‌مون اینه که به هیچ وجه از سرمایه‌ای که به شما تعلق نداره فعالیتی رو تو بازارهای مالی انجام ندید. حالا مقدار سرمایه‌ای که شما در واقع میتونید در نظر بگیرید توی بازارهای مالی چقدر هستش هم یکی از مهمترین سوالایی هستش که باید جوابش رو خیلی دقیق بهش بدید و بررسیش بکنید. مقدار سرمایه‌ای که شما دارید و میخواید وارد بازارهای مالی بکنید باید 1/3 اون سرمایه‌ای باشه که به زندگی روزمره شما و یا آینده شما هیچ آسیبی نمیزنه. خب شاید این مقدار خیلی کم باشه و حالا شما یه حساب کتاب که میکنید و به 1/3 که فکر میکنید این عدد خیلی پایین باشه و جذابیت بازار براتون کم میشه. اما اگر از تجربه کسایی که تو بازار ضررهای سنگین رو تجربه کردن استفاده بکنید، باید به این نکته پی ببرید که اون 1/3 حتی یه سرمایه بیش از حدی هستش که شما تزریق بازارهای مالی میکنید و توش فعالیت میکنید، چون که خب خیلی ریسک بالاست. واقعا باید در مورد بایدها و نبایدها خیلی رک با هم صحبت بکنیم، چون اینجا قرار نیست اطلاعاتی داده بشه که جذابیت کاذب ایجاد بشه براتون، بلکه باید منطقی رفتار بشه و افکار منطقی داشته باشیم که منجر به این بشه که توی طول زمان به صورت مستمر سودده باشه. حالا سرمایه‌ای که شما وارد بازارهای مالی میکنید به حد کافی شما ریسکش رو آوردید پایین و حالا چه کار باید بکنید؟ حالا توصیه برای کسایی که تازه شروع کردن به فعالیت تو بازارهای مالی اینه که خب تو فضای دمو یه تمرینایی رو داشته باشن و چند ماه یک بک تست هایی رو از استراتژیشون داشته باشن و اینکه تو فضای دمو این تجربه رو داشته باشن که خب این مدیریت سرمایه اصلا چی هستش. البته توی بازارهای مالی تو فضای دمو وقتی شما داری فعالیت میکنی قطعا اون حس حساب ریل رو شما نمیتونید تجربه بکنی. به خاطر همین هستش که بعد از چند ماه که تجربه کردین تو بازارهای مالی تو فضای دمو یه مقدار خیلی کم در حد حالا $50 $100 وارد اون بازار بکنید تا ببینید تو فضای ریل شما چه واکنشی میتونید داشته باشید و بعداً به مرور زمان اون 1/3 سرمایه‌تون رو وارد بازارهای مالی بکنید و این نکته خیلی مهمه و باید بهش توجه بکنید. امیدوارم که از این تجربه استفاده بکنید و حالا خدای نکرده بعدها متحمل ضررهای بزرگ نشین، چون این یک واقعیت خیلی مهمیه. حالا تو بخش معامله‌گری هم یه رکن‌هایی هست، یه سری قوانینی هست که ما باید پایبندشون باشیم که حالا من به صورت خلاصه توی نمودار بهتون نشون میدم. حالا امیدوارم که شما هم تمرین بکنید و حالا هر سوالی هم داشتین قطعا تو کامنت ها از من بپرسین. پس با ما همراه بشین توی صفحه یه توضیحات بیشتری در مورد معامله گری تو بازارهای مختلف با هم داشته باشیم. خب
در مورد بازار فارکس حالا یک نمونه‌ای هستش، نمودار پوند دلار هستش. به عنوان مثال شما میایین در واقع طبق اون تحلیلی که دارین توی حالا تایم فریم های بالاتر شروع میکنید به تحلیل کردن و شما یک به یک معامله میرسین. اصلا قصدم اینجا بخش تحلیل تکنیکال نیستش. بر فرض مثال شما به این نتیجه رسیدین که حالا من یکم صفحه رو بزرگ بکنم. به عنوان مثال توی این نقطه شما میتونید یه ورود بگیرید. من حذفش بکنم که مزامون نباشه. یه نقطه ورودی شما اینجا پیدا میکنید و میان یک ریسکی رو انجام میدید و وارد معامله میشین. یعنی تحلیلتون در واقع جواب میده بهتون و وارد معامله میشین. نسبت به اون حجمی که انتخاب کردین خب باید مجبورید که استاپ لاس داشته باشین تو بازار. حالا به عنوان مثال این ناحیه معتبری در نظر میگیرید و استاپ لاستون رو میذارید اینجا. باید ببینید که این معامله‌ای که در نظر دارین چه انتظاری دارین، یعنی اون TP چقدر میتونه باشه که ببینیم که اصلا این معامله ارزش اینو داره که ما واردش بشیم یا نه. خب حالا از ابزار حالا خطکش استفاده میکنیم. به عنوان مثال نقطه ورود اینجاست و من میگم حالا تقریبا 1.5% من ریسک میکنم، استاپ لاس قرار میدم و حالا نقطه ورود اولین ناحیه معتبری که دارم اینجا هستش. خب حالا تقریبا 2 هستش، یکم از TP 1 بالاتر هستش و من انتظار یک معامله 1 به 1 میتونم از این معامله داشته باشم. یعنی زمانی که این ناحیه معتبر رو پیدا میکنم، ناحیه مقاومتی هستش، در وهله اول باید این رو در نظر بگیرم که این معامله‌ای که من دارم وارد میشم یه معامله 1 به 1 هستش. خب حالا با ریسک هایی که داریم، اون بحث 2% که هستش ماکسیموم، میایم حجم ورودیمون رو انتخاب میکنیم و وارد معامله میشیم. حالا لحظه‌ای که وارد معامله شدی باید مدیریت و ریسک در واقع معاملات رو مدیریت بکنی. حالا یه بخشی هستش که یک مدیریت قبل ورود به معامله هستش و بخش اساسی تر مدیریت معامله زمانیه که معامله باز هستش و این نکته خیلی مهمه و باید بهش خیلی توجه بکنی. زمانی که شما به تیپ 1 میرسی خب ناحیه معتبری رو از حالا تایم فریم های بالاتر پیدا کردی و ناحیه مقاومتی این عدد هستش. زمانی که انتظار بیشتر از بازار داری، منطقی ترین حرکت اینه که شما استاپ لاست رو حرکت کنی به سمت بالا و به نقطه ورودت بیاری، یعنی ریسک فری بکنی معاملت رو. یعنی زمانی که معامله برگرده مثل الان که خب اومده دوباره تاچش کرده، به شما نه ضرری بزنه نه حالا سودی بده. و نکته اساسی تر اینه که زمانی که به ناحیه معتبر میرسی، منطقی ترین کار اینه که شما باید زمانی که ریسک فری میکنی 50 تا 75% معاملت رو در واقع از معامله خارج بکنی. یعنی اون سودی که دریافت کردی 75% یا حالا 50% بستگی به اون معتبر بودن اون ناحیه مقاومتی یا حمایتی داره. حالا توی معامله‌های سل میشه ناحیه‌های حمایتی و باید بهش توجه بکنیم و اون سیو سوده رو حتما داشته باشید. چرا که زمانی که معامله شما حتی 1 به 2 هستش بیاد به شما حالا استاپ لاستون رو تاچ بکنه یا حالا ریسک فریتون رو هم حتی تاچ بکنه، یک بار روانی خیلی زیادی به شما وارد میشه. با خودت هی میگی که اوکی من معامله‌ام تو سود بود، توی تیپ 1 بود، چرا نبستم؟ همه اینا باعث میشه که شما دوباره به تحلیل حالا شروع بکنی و سعی کنی که از بازار انتقام بگیری یا حالا بخوای اون درصدی که از دست رفته رو از بازار دوباره پس بگیری که این اصلا خیلی توی روانشناسی تاثیر منفی داره و باعث میشه که معاملتون تو ضرر بره. پس منطقی ترین کار اینه که زمانی که به یک منطقه معتبر رسید 50 تا 75% معاملتون رو ریسک خارج بکنید و با 25% بقیه به صورت ریسک فری برین جلو. که حالا خیلی وقتا من با توجه به معتبر بودن اون ناحیه‌ای که قیمت رسیده اصلا کل معامله رو در واقع میبندم و حتی به اینکه 25% داشته باشم در واقع عددهای بیشتر رو تجربه بکنه اصلا این اجازه رو به خودم نمیدم. خب اینم همش بستگی داره به اون روانشناسی شما. حالا یه مثال خیلی مهم داریم در مورد بازار کریپتو که حالا تو جلسات قبل بیشتر در موردش صحبت کردیم.
خب هیجان بازار کریپتو خیلی بالاست و بنا به اون حرکت‌های شارپی که تو بازار هستش منجر به این میشه که معامله‌گرانی که حالا تجربهشون کمتر هستش بیان هیجان زده عمل بکنن و خب ضررهای زیادی رو هم در واقع تجربه میکنن که یک نمونهش همین ارز ترامپ هستش. اگه من تایم فریم حالا 4 ساعته یک روزش رو بخواید بررسی بکنید، این پامپ قیمتی که اتفاق افتاده خیلی ها تو این قیمت ها به امید اینکه قیمت‌های بالاتر رو تجربه بکنه اومدن خریدهایی رو کردن تو این حالا ارز که الان بیش از فکر میکنم 68% حالا از این قیمت‌ها، بله بیشتر 80% توی ضرر هستش این معامله. و حالا عددی که اعلام شد اینه که بیشتر معامله‌گران ما از قیمت‌های $50 بایر بودن و حتی از اون $50 هم در نظر بگیریم یه چیز هولوش 68% الان متحمل ضرر شدن. یعنی شما اگر یک $1000 اندازه $1000 ارز ترامپ رو خریداری کرده بودین، الان $680 از سرمایه شما کم شده بود. پس جزء معامله‌گرانی نباشیم که هیجان زده عمل میکنن تو بازار. یک فرمول خیلی ساده ای هستش، اونم اینه که زمانی که هیجان رو حس میکنی تو خودت، اون لحظه معامله ای رو انجام نده، چرا که تو 90% مواقع منجر به ضرر تو میشه. پس تو بازار کریپتو هم باید حواسمون به عددهای مهم و اون موجی که به اون سمت هستش باید خیلی باشه و حواسمون باشه که هیجان زده عمل نکنیم. در مورد حالا معاملات اهرمدار بازار کریپتوکارنسی، حالا یک ارز منطقی تر رو من بخوام بیارم، یک کوچولو استاپ های شما بزرگتر میشه و باید حجم سرمایه‌تون رو، حجم در واقع ورودی به معاملتون رو خیلی کمتر بکنید نسبت به بازار فارکس، چرا که خب اتفاقات عجیب غریبی تو بازار میفته که میتونه اصلا کل جهت رو عوض بکنه و اصلا تکنیکال نیستش این بازار. و اگر بخوایم خیلی خلاصه و در واقع مختصر بگیم، این بازار کریپتوکارنسی خیلی فرق داره با بازار کریپتو و قوانینی که توش هستش و مسائلی که توش مطرحه خیلی فرق میکنه با بازار فارکس و میتونه جهت مارکت رو تو هر لحظه عوض بکنه و اتفاقاتی که داره میفته خیلی عجیب غریبه. حالا در مورد بیت کوین هم بخوایم یه صحبتی بکنیم، الان که قیمت بیت کوین توی حدود 97 هزار هستش، ما انتظار یک ریزش قیمتی و گرفتن این ناحیه ها هستیم. اگر قیمت حرکت کنه به این سمت ها و این قیمت رو تجربه بکنه که خیلی منتظرشیم، تقریبا عددهای حالا $88,000، اگر این قیمت رو بتونه بشکنه میتونه به عدد پایینتر یعنی $74,000 برسه که یکم دور از انتظاره حالا تو روزهای اولیه، ولی یه خبر خیلی حالا داغ تو بازار میتونه این اتفاق رقم بزنه. ولی سناریوی دومی هم وجود داره که این قیمت ها رو بیاد جمع بکنه و بعد از تبدیل یک ابر قرمز به سبز، یعنی حالا ابر صعودی، میتونه بازار صعودی بشه و قیمت های 106 یا تا 110 رو میتونیم مجدد تو بازار بررسی بکنیم. فعلا بازار کریپتوکارنسی و مخصوصا بازار بیت کوین حالا سیگنال معتبری به ما نداده که بتونیم یک تصمیمی داشته باشیم. یک ناحیه رنجی هستش، این فلتی که ما توی اسپن بی داریم همش نشونه اینه که بیشتر باید صبر بکنیم. همین صبر کردن منجر به این میشه که یک مدیریت سرمایه بهتری داشته باشیم. و تو بازار کریپتوکارنسی بازم تاکید میکنم که دوری بکنید از لورج های بالاتر، چیزی که الان تو صرافی ها هستش، لورج های 100 125 و حتی بیشتر، که همه اینها میتونه مدیریت سرمایه شما رو به خطر بندازه. حالا چیزهایی که مطرح شد رو سعی کنید روی کاغذ یادداشت بکنید و تو فضای دمو و حالا کسایی که توی مرحله ریل هستن تمرین بکنید و حتما نکته ها رو یادداشت بکنید. اگر هم سوالی بود مجدد تو کامنت ها از ما بپرسین. امیدوارم که بتونید این مبحث مدیریت سرمایه رو به خوبی تو خودتون حالا آموزش بدید، به مغزتون رو ترین بکنید که
هر لحظه که میخواین وارد معامله بشین سنجیده عمل بکنید. یادتون نره که کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله نوتیفیکیشن رو فعال بکنید تا ویدیوهای بیشتری به دستتون برسه. امیدوارم پرسود و موفق باشید.